به نام خالق هستی. 48 قانون قدرت. قانون 34. قبل از اینکه خواندن کتاب را آغاز کنم، از شما دوستان عزیزم درخواستی دارم. لطفاً در صورت امکان ما رو لایک و به دوستان خود معرفی کنید. رفتاری شاهانه داشته باشید، مانند یک پادشاه رفتار کنید تا مانند یک پادشاه با شما رفتار شود. داوری: اغلب نحوه رفتار شما تعیین می کند که چگونه با شما رفتار می شود. در دراز مدت ظاهر مبتذل یا معمولی باعث می شود مردم به شما بی احترامی کنند، زیرا یک پادشاه به خود احترام می گذارد و همین احساس را در دیگران القا می کند. با رفتار سلطنتی و اطمینان از قدرت خود به نظر می رسید که مقدر شده اید تاج بر سر بگذارید. سرپیچی از قانون. در ژانویه 1830 انقلابی در پاریس رخ داد که شاه چارلز دهم مجبور به کناره‌گیری از سلطنت شد. کمیسیونی از بالاترین مقامات این سرزمین برای انتخاب جانشین گرد هم آمدند و مردی که آنها انتخاب کردند لویی فیلیپ دوک اورلئان بود. از همان ابتدا مشخص بود که لویی نوع دیگری از پادشاه خواهد بود و نه فقط به این دلیل که از رده دیگری از خانواده سلطنتی می آمد یا اینکه تاج را به ارث نبرده و توسط کمیسیون به او داده شده بود، بلکه او از مراسم و تزیینات سلطنتی بیزار بود. لویی دوستان بیشتری میان بانکداران داشت و سبک او ایجاد نوع جدیدی از حکومت سلطنتی نبود، همانطور که ناپلئون انجام داده بود، بلکه برای کم اهمیت جلوه دادن موقعیت خود بهتر بود با تاجران و مردم طبقه متوسط که او را به رهبری فراخوانده بودند مخلوط شود. بنابراین نمادی که با لویی فیلیپ تداعی شد نه عصا و نه تاج بود، بلکه کلاه و چتری خاکستری بود که به وسیله آن با افتخار در خیابان‌های پاریس قدم می‌زد. گویی یک بورژوا برای قدم زدن بیرون می‌رفت. زمانی که لویی فیلیپ جیمز روچیلد مهمترین بانکدار فرانسه را به کاخ خود دعوت کرد، با او به عنوان یک برابر رفتار کرد و برخلاف هر پادشاه قبل از خود، او نه تنها با موسیو روچولد صحبت می کرد، به معنای واقعی کلمه تمام صحبتهای او همین بود، زیرا او عاشق پول و ثروت هنگفتی به دست آورده بود. با پایان یافتن دوران سلطنت، مردم او را تحقیر کردند. اشراف تاب دیدن پادشاهی بیشاه را نداشتند و در عرض چند سال به او روی آوردند. در همین حال طبقه رو به رشد فقرا از جمله رادیکال هایی که چارلز را تعقیب کرده بودند، در حاکمی که نه به عنوان پادشاه عمل و نه به عنوان یک مرد مردمی حکومت می کرد رضایتی نداشتند. بانکدارانی که لویی فیلیپ بیش از همه مورد توجه آنها بود به زودی متوجه شدند که آنها کشور را کنترل می کنند، نه او، و با تحقیر فزاینده‌ای با او رفتار کردند. یک روز در شروع سفر با قطار که برای خانواده سلطنتی ترتیب داده شده بود، جیمز روچیلد در واقع او را و در ملأ عام به خاطر تأخیر سرزنش کرد. زمانی که پادشاه با رفتاری برابر به بانکدار خبر داده بود، اکنون بانکدار با پادشاه به عنوان یک فرد فرودست رفتار می کرد. سرانجام شورش‌های کارگری که اجداد لویی فیلیپ را سرنگون کرده بودند دوباره شروع به ظهور کردند و پادشاه آنها را با زور سرکوب کرد. اما او از چه چیزی اینقدر وحشیانه دفاع می کرد؟ نه تنها سلطنتی که او از آن بیزار بود،
و نه یک جمهوری دموکراتیک که حکومت مانع از آن شد. چیزی که او واقعا از آن دفاع می کرد به نظر می رسید ثروت خودش و بانکداران بود، نه راهی برای الغای وفاداری میان شهروندان. در اوایل سال 1848 فرانسوی‌ها از همه طبقات شروع به تظاهرات برای اصلاحات انتخاباتی کردند که کشور را واقعاً دموکراتیک می‌کرد. در فوریه تظاهرات تبدیل به خشونت شدند. برای آرام کردن مردم، لویی فیلیپ نخست وزیر خود را برکنار و یک لیبرال را به عنوان جایگزین منصوب کرد. اما این امر عکس اثر مد نظر را ایجاد کرد. مردم احساس کردند که می توانند شاه را به اطراف هل دهند. تظاهرات با تیراندازی و سنگربندی در خیابانها تبدیل به انقلابی تمام عیار شدند. در شب 23 فوریه جمعیتی از پاریسی‌ها کاخ را محاصره کردند. لویی فیلیپ با یک اتفاق ناگهانی که همه را غافلگیر کرد، همان شب از سلطنت کناره‌گیری کرد و به انگلستان گریخت. او نه جانشینی بر جای گذاشت و نه حتی کسی را پیشنهاد کرده بود. تمام دولت او مانند سیرکی سیار که شهر را ترک می‌کند و منحل شد. تفسیر: لویی فیلیپ آگاهانه حاله ای را که به طور طبیعی به پادشاهان و رهبران مربوط میشد از بین برد. او با تمسخر نماد عظمت معتقد بود که دنیای جدیدی در حال طلوع است، جایی که حاکمان باید عمل کنند و مانند شهروندان عادی باشند. حق با او بود. مطمئناً دنیای جدیدی بدون پادشاهان و ملکه ها در راه بود. با این حال او عمیقاً در پیشبینی تغییر در پویایی قدرت اشتباه کرد. کلاه و چتر پادشاه بورژوا در ابتدا فرانسوی ها را سرگرم کرد، اما به زودی آزاردهنده شد. مردم می دانستند که لویی فیلیپ واقعا شبیه آنها نیست. کلاه و چتر اساساً نوعی ترفند برای تشویق آنها به این خیال پردازی بودند که کشور برابرتر شده است. با این حال تقسیم ثروت هرگز بیشتر از این نبوده است. فرانسوی ها انتظار داشتند که حاکمشان کمی نمایشی و حضور داشته باشد، حتی رادیکالی مانند روبستر که 50 سال قبل از انقلاب فرانسه برای مدت کوتاهی به قدرت رسیده. این را فهمیده و قطعاً ناپلئون که جمهوری انقلابی را تبدیل به رژیم امپراتوری کرده بود، آن را در استخوان خود می‌دانست. در واقع به محض اینکه لویی فیلیپ از صحنه گریخت، فرانسوی‌ها تمایل واقعی خود را آشکار کردند. آنها برادرزاده ناپلئون را رئیس جمهور انتخاب کردند. او یک ناشناخته مجازی بود، اما آنها امیدوار بودند که او حاله قدرتمند ژنرال بزرگ را دوباره خلق و خاطره ناخوشایند شاه بورژوا را پاک کند. افراد قدرتمند ممکن است وسوسه شوند که بر حاله ای از افراد عادی تأثیر بگذارند و سعی نمایند این توهم را ایجاد کنند که آنها و افراد یا زیردستانشان اساساً یکسان هستند. اما افرادی که قرار است این ژست نادرست آنها را تحت تأثیر قرار دهند به سرعت متوجه آن خواهند شد. آنها می‌دانند که قدرت بیشتری به آنها داده نمی شود. به نظر می رسد که آنها در سرنوشت فرد قدرتمند سهیم هستند. تنها نوع تماس مشترکی که کارساز می باشد نوعی است که تحت تأثیر فرانکلین قرار گرفته است. سبکی که میگوید رئیس جمهور ارزش‌ها و اهداف را با مردم عادی به اشتراک میگذارد، حتی در حالی که در قلب او یک پدرپرست باقی میماند. او هرگز تظاهر نمی کرد که فاصله خود را با جمعیت پاک می کند.
رهبرانی که سعی می‌کنند این فاصله را از طریق دلتنگی کاذب از بین ببرند، به تدریج توانایی القای وفاداری، ترس یا عشق را از دست می‌دهند و در عوض باعث تحقیر می‌شوند. مانند لویی فیلیپ، آنها بیش از آن الهام بخش نیستند که ارزش گیوتین را داشته باشند. بهترین کاری که می توانند انجام دهند این است که در شب ناپدید شوند، گویی هرگز آنجا نبودند. رعایت قانون. زمانی که کریستوف کلمب در تلاش بود برای سفرهای افسانه‌ای خود بودجه بیابد، بسیاری از اطرافیان او معتقد بودند که او از طبقه اشراف ایتالیایی است. این دیدگاه از طریق زندگی نامه‌ای که پس از مرگ کاشف توسط پسرش نوشته شده بود به تاریخ منتقل شد که او را از نوادگان یک کنت کلمبو در قلعه کوکارو در مونتفرات توصیف می کند. گفته می شود که کلمبو به نوبه خود از نسل کلونیوس ژنرال افسانه‌ای رومی است و 2 تن از پسرعموهای اول او ظاهراً از نوادگان مستقیم یکی از امپراتورهای قسطنطنیه بودند. در واقع پیشینه‌ای درخشان داشتند، اما این چیزی بیش از یک فانتزی برجسته نبود، زیرا کلمب پسر دومینیکو کلمبو بافنده فروتنی بود که در جوانی کریستوفر یک مغازه شراب باز کرده بود و با فروش پنیر امرار معاش می‌کرد. خود کلمب اسطوره پیشینه نجیب خود را خلق کرده بود، زیرا از همان ابتدا احساس می‌کرد که سرنوشت او را برای چیزهای بزرگ متمایز کرده است و او نوعی سلطنت در خون خود دارد. بر این اساس طوری رفتار کرد که گویی واقعاً از نسل اصیل است. کلمب که اصالتاً اهل جنوا بود، پس از یک حرفه بدون حادثه به عنوان یک تاجر در کشتی تجاری در لیسبون ساکن شد. او با استفاده از داستان ساختگی پیشینه نجیب خود با خانواده‌ای مستقر در لیسبون ازدواج کرد که روابط عالی با خانواده سلطنتی پرتغال داشتند. کلمب از طریق همسرش ملاقاتی را با پادشاه پرتغال ژوای دوم به پایان رساند و از او درخواست کرد تا هزینه سفر به غرب را با هدف کشف مسیر کوتاه‌تری به آسیا تأمین کند. کلمب در ازای اعلام اینکه هر کشفی که به دست آورد به نام پادشاه انجام می شود، یک سری حقوق می خواست. عنوان دریا سالار بزرگ دریای اقیانوسی، منصب نایب السلطنه بر هر سرزمینی که پیدا کرد و اینکه 10% تجارت آتی با چنین زمینهایی انجام شد. همه این حقوق باید موروثی و برای همیشه باشد. کلمب این خواسته ها را مطرح کرد، اگرچه قبلا یک تاجر صرف بود. تقریباً هیچ چیز درباره دریانوردی نمی‌دانست. او نمی‌توانست کار کند و هرگز گروهی از مردان را رهبری نکرده بود. به طور خلاصه او مطلقاً هیچ صلاحیتی برای سفری نداشت که پیشنهاد کرد. علاوه بر این، دادخواست او شامل هیچ جزئیاتی درباره چگونگی انجام برنامه‌های خود نبود. فقط وعده‌های مبهم بود. وقتی کلمب زمین بازی خود را تمام کرد، ژوای دوم لبخند زد. او مؤدبانه این پیشنهاد را رد نمود، اما در را برای آینده باز گذاشت. در اینجا کلمب باید متوجه چیزی شده باشد که هرگز فراموش نمی کند. حتی زمانی که پادشاه درخواست‌های ملوان را رد نمود، با آنها به عنوان مشروع برخورد کرد. او نه به کلمب خندید، نه سابقه و اعتبار او را زیر سوال برد. در واقع پادشاه تحت تاثیر درخواست‌های جسورانه کلمب قرار گرفت و به وضوح در کنار مردی که با اطمینان عمل می‌کرد احساس راحتی نمود. این ملاقات باید کلمب را متقاعد کرده باشد که غرایز او درست است. او فوراً موقعیت خود را بالا برده بود. پادشاه تصور می‌کرد مردی که چنین قیمت گزافی برای خود تعیین کرده بود
دیوانه است. برای بودن باید به نحوی ارزشش را داشته باشد. چند سال بعد کلمب به اسپانیا نقل مکان کرد. او با استفاده از ارتباطات پرتغالی خود در محافل بلند در دربار اسپانیا حرکت کرد. از سرمایه‌داران برجسته یارانه دریافت نمود و با دوک‌ها و شاهزادگان سفری مشترک داشت. او برای همه این افراد درخواست خود را به منظور تأمین مالی سفر به غرب و همچنین حقوقی که از جانب دوم خواسته بود تکرار کرد. برخی مانند دوک مقتدر مدینه می‌خواستند کمک کنند، اما نتوانستند، زیرا قدرت اعطای القاب و حقوق مد نظر او را نداشتند. در هر صورت کلمب عقب نشینی نکرد. او به زودی متوجه شد که تنها یک نفر میتواند خواسته های او را برآورده کند: ملکه ایزابلا. او در سال 1487 سرانجام موفق به ملاقات با ملکه شد و اگرچه نتوانست او را متقاعد نماید که هزینه سفر را تأمین کند، او را کاملا مجذوب خود کرد و میهمان مکرر قصر شد. در سال 1492 سرانجام اسپانیایی‌ها مهاجمان موری را که قرنها قبل بخش‌هایی از کشور را تصرف کرده بودند بیرون کردند. با برداشته شدن بار دوران جنگ بر روی خزانه‌اش، ایزابلا احساس کرد که بالاخره می‌تواند به خواسته‌های دوست کاشف خود پاسخ دهد و تصمیم گرفت هزینه 3 کشتی، تجهیزات، حقوق خدمه و کمک هزینه متوسطی را برای کلمب بپردازد. مهمتر از آن قراردادی تنظیم کرده بود که به کلمب عناوین و حقوقی را که بر آنها اصرار داشت اعطا می‌کرد. تنها موردی که او انکار کرد و فقط در متن قرارداد 10% از کل درآمدهای هر زمین کشف شد، یک تقاضای پوچ، زیرا او نمیخواست محدودیت زمانی برای آن وجود داشته باشد. اگر این بند باقی میماند، در نهایت کلمب و وارثانش را تبدیل به ثروتمندترین خانواده روی کره زمین میکرد. کلمب هرگز این کتاب را نخواند. او قبل از رفتن به آسیا مراقب بود تا بهترین دریانوردی را که میتوانست پیدا کند برای رسیدن به آنجا استخدام نماید. وقتی کلمب از ملکه درخواست کرد تا یک سفر بلند پروازانه تر را در سال بعد تأمین کند، او موافقت کرد. تفسیر: به عنوان یک کاشف، کلمب در بهترین حالت متوسط بود. او از دریا کمتر از یک ملوان معمولی در کشتی‌هایش می‌دانست. هرگز نمی‌توانست طول و عرض جغرافیایی اکتشافات خود را تعیین کند. جزایر را با قاره‌های وسیع اشتباه می‌گرفت و رفتار بدی با خدمه‌اش داشت. اما در یک زمینه نابغه بود. او می‌دانست که چگونه خود را بفروشد. چگونه میتوان توضیح داد که پسر یک فروشنده پنیر، یک تاجر دریایی سطح پایین، توانست خود را با بالاترین خانواده‌های سلطنتی و اشرافی خوشنود کند. کلمب قدرت شگفت‌انگیزی در جذب اشراف داشت و همه اینها از شیوهی ناشی می شدند که او خود را حمل می کرد. او حس اعتماد به نفس کاملا نامتناسب با توانایی‌هایش را به نمایش گذاشت. اعتماد به نفس او خودنمایی تهاجمی و زشت یک تازه کار نبود. این یک اطمینان آرام بود. در واقع این همان اعتمادی بود که معمولاً خود اشراف نشان می‌دادند. قدرتمندان اشراف به سبک قدیمی نیازی به اثبات یا ادعای خود نداشتند. چون نجیب بودند، می‌دانستند که همیشه سزاوار چیز بیشتری هستند. درک کنید، در اختیار شماست که قیمت خود را تعیین کنید. اینکه چگونه خود را حمل می‌کنید منعکس کننده آن چیزی است که درباره خودتان فکر می‌کنید. اگر کمی بخواهید پاهایتان را به هم بزنید و سرتان را پایین بیاورید، مردم تصور خواهند کرد که این نشان دهنده شخصیت شماست، اما این رفتار شما نیستید.
بلکه تنها نحوه ارائه خود به دیگران است. شما می توانید به همین راحتی خود را به کلمب نشان دهید. خوش‌طبعی، اعتماد به نفس و این احساس که برای به دست آوردن تاج به دنیا آمدند. در همه فریبکاران بزرگ یک اتفاق جالب توجه وجود دارد که آنها قدرت خود را مدیون آن هستند. در عمل واقعی فریب آنها با ایمان به خودشان غلبه می کنند. این همان چیزی است که به طور شگفت‌انگیز و قانع کننده با اطرافیانشان صحبت می کنند. نکات کلیدی در قدرت. ما در کودکی زندگی خود را با شور و نشاط آغاز می کنیم و همه چیز را از دنیا انتظار داریم و می خواهیم این به اولین حملات ما به جامعه ادامه می دهد. همانطور که ما حرفه خود را شروع می کنیم، با توجه به اینکه بزرگتر می شویم و شکست را تجربه می کنیم، مرزهایی ایجاد می کنیم که با گذشت زمان محکمتر می شوند، از آنجایی که انتظار کمتری از دنیا داریم. محدودیت هایی را میپذیریم که واقعاً خود تحمیلی هستند. ما شروع به تعظیم، خراشیدن و عذرخواهی حتی برای ساده ترین درخواست ها می کنیم. راه حل چنین کوچک شدن افقها این است که عمدن خود را در جهت مخالف وادار کنیم، شکست ها را کم اهمیت جلوه دهیم، محدودیت ها را نادیده بگیریم و خودمان را مجبور کنیم. به اندازه کودک تقاضا و انتظار داشته باشیم. برای انجام این کار باید از یک استراتژی خاص برای خود استفاده کنیم. اسم آن را استراتژی تاج بگذاریم. استراتژی تاج بر اساس زنجیره ساده از علت و معلول است. اگر باور داشته باشیم که برای چیزهای بزرگ مقدر شده ایم، اعتقاد ما به بیرون تابیده می شود، همانطور که یک تاج هاله‌ای در اطراف پادشاه ایجاد می کند. این درخشش ظاهری اطرافیان ما را آلوده می کند. کسانی که فکر می کنند باید دلایلی برای احساس اعتماد به نفس داشته باشیم، به نظر می رسد افرادی که تاج بر سر می گذارند هیچ احساس درونی نسبت به آنچه می توانند بخواهند یا انجام دهند ندارند. این نیز به بیرون تابش می کند. محدودیت ها و مرزها ناپدید می شوند. از استراتژی تاج استفاده کنید. متعجب خواهید شد که هر چند وقت یک بار نتیجه می دهد. به عنوان مثال، آن بچه های شادی را در نظر بگیرید که هرچه می خواهند به آن می رسند. توقعات زیاد آنها جذابیت آنهاست. بزرگسالان از برآورده کردن خواسته های خود لذت میبرند، همانطور که ایزابلا از برآورده کردن خواسته های کلمب لذت میبرد. در طول تاریخ افرادی که زادگاهشان نامشخص است، تئودورهای بیزانسی، کلمبوسها، بتوونها و دیزایریلیها توانستند استراتژی تاج را اجرا کنند و چنان به عظمت خود ایمان داشتند که تبدیل به یک پیشگویی خودساز می شوند. ترفند ساده است. بر خود باوری غلبه کنید، حتی در حالی که می دانید و در حال انجام نوعی فریب در خودتان هستید. مانند یک پادشاه رفتار کنید. احتمالاً با شما به عنوان یک پادشاه رفتار می شود. تاج ممکن است شما را از افراد دیگر جدا کند، اما به شما بستگی دارد که این جدایی را واقعی کنید. شما باید متفاوت عمل کنید و فاصله خود را از اطرافیانتان نشان دهید. یکی از راه‌های تأکید بر تفاوت‌هایتان این است که بدون توجه به شرایط همیشه با وقار رفتار کنید. لویی فیلیپ هیچ احساسی نسبت به دیگران نداشت. او پادشاه بانکدار بود و لحظه‌ای که رعایا او را تهدید کردند تسلیم شد. همه این را حس کردند و هجوم آوردند. لویی فیلیپ که فاقد وقار سلطنتی و استحکام هدف بود، یک شیاد به نظر می رسید و تاج به راحتی از سرش پایین می آمد.
رفتار سلطنتی را نباید با تکبر اشتباه گرفت. تکبر ممکن است حق پادشاه به نظر برسد، اما در واقع خیانت به ناامنی است. این کاملا برعکس رفتار سلطنتی است. هایل سلاسی فرمانروای اتیوپی به مدت 40 سال از سال 1930 زمانی مردی جوان به نام لینچ تافاری بود. او از خانواده اصیل بود، اما شانس واقعی برای به قدرت رسیدن او وجود نداشت، زیرا از خط جانشینی پادشاهی که در آن زمان مینلنگ دوم به تاج و تخت بود فاصله داشت. با وجود اینکه او از سنین پایین اعتماد به نفس و رفتاری سلطنتی نشان داد که همه اطرافیانش را شگفت زده کرد. تافاری در 14 سالگی برای زندگی به دربار رفت. بلافاصله میلینگ را تحت تاثیر قرار داد و مورد علاقه او شد. لطف تافاری زیر آتش، بردباری و اعتماد به نفس آرام او شاه را مجذوب خود کرد. دیگر نجیب زادگان جوان، متکبر و حسود این نوجوان کوچک و اهل کتاب را به اطراف هل می دادند. اما او هرگز عصبانی نشد. این نشانه ناامنی بود که او خم نمی شود. قبلا افرادی که اطراف او بودند که احساس می‌کردند او روزی به اوج خواهد رسید، زیرا او طوری رفتار می‌کرد که انگار قبلا آنجا بوده است. سالها بعد در سال 1936 زمانی که فاشیست‌های ایتالیایی اتیوپی را تسخیر کردند و تافاری که اکنون هایل سلاسی نامیده می‌شد در تبعید به سر می‌برد، او به جامعه ملل خطاب کرد تا از پرونده کشورش دفاع کند. ایتالیایی‌های حاضر او را با توهین‌های مبتذل سرزنش کردند، اما او ژست باوقار خود را حفظ کرد. گویی کاملا بی تأثیر بود. او را با بالا می برد، در حالی که حریفانش را زشتر نشان می داد. در واقع کرامت همیشه نقاب است که باید تحت شرایط سخت به خود گرفت. گویی هیچ چیز نمی تواند روی شما تأثیر بگذارد و شما تمام وقت دنیا را برای پاسخ دادن دارید. این ژست فوق‌العاده قدرتمندی است. رفتار سلطنتی کاربردهای دیگری نیز دارد. هنرمندان کلاهبردار مدت هاست ارزش جبهه‌ای اشرافی را می دانند. مردم را خلع سلاح می کنند. آنها را کمتر مشکوک می نمایند یا می ترسانند و در حالت تدافعی قرار می دهند و همانطور که کنت ویکتور لوستینگ می دانست، هنگامی که یک مکنده را در حالت دفاعی قرار دهید محکوم به فنا می شود. کلاهبردار ییلو کیدویل نیز اغلب مظاهر یک مرد ثروتمند را به همراه بی‌تفاوتی که با آنها همراه است به خود می‌گیرد، با اشاره به روشی جادویی برای پول درآوردن. او مانند یک پادشاه کنار می‌ایستاد و چنان اعتماد به نفسی داشت که گویی واقعاً به طرز شگفت‌انگیزی ثروتمند است. مکنده ها التماس می کنند که در حیله حضور داشته باشند تا شانسی برای ثروتی بیابند که او به وضوح نشان می دهد. در نهایت برای تقویت ترفندهای روانشناختی درونی مربوط به نمایش رفتار سلطنتی استراتژی‌های بیرونی وجود دارند که به شما در ایجاد اثر کمک می‌کنند. اول، استراتژی کلمب: همیشه تقاضای جسورانه داشته باشید. قیمت خود را بالا تعیین کنید و تزلزل نکنید. دوم اینکه با وقار به دنبال بالاترین فرد ساختمان بروید. این بلافاصله شما را در همان هواپیمای مدیر اجرایی که به آن حمله می کنید قرار می دهد. این استراتژی داوود و جالوت است. با انتخاب یک حریف بزرگ ظاهر بزرگی ایجاد می کنید. سوم، نوعی هدیه به کسانی بدهید که بالاتر از شما هستند. این استراتژی کسانی است که حامی دارند. با دادن هدیه به حامی خود در اصل میگویند که شما دو نفر با هم برابر هستید. این همان بازی کلاهبرداری قدیمی برای دادن است تا بتوانید بگیرید.
زمانی که پیتروآرتیو نویسنده دوره رنسانس دوک مانتوا را به عنوان حامی بعدی خود می‌خواست، می‌دانست که اگر برده‌دار و دیوانه باشد دوک او را نالایق می‌دانست. بنابراین پیترو با هدایای از جمله نقاشی‌هایی از دوست خوب نویسنده تیتیان به دوک نزدیک شد. پذیرفتن هدایا نوعی برابری بین دوک و نویسنده ایجاد کرد. دوک از این احساس که با مردی با مهر اشرافی خود سر و کار دارد راحت شد. او سخاوتمندانه به آرتورینیو کمک مالی کرد. استراتژی هدیه ظریف و درخشانی است، زیرا التماس نمی کنید. به شیوه آبرومندانه درخواست کمک می کنید که متضمن برابری بین دو نفر است که اتفاقاً یکی از آنها پول بیشتری دارد. به یاد داشته باشید این به شما بستگی دارد که قیمت خود را تعیین کنید. اگر کمتر بخواهید این همان چیزی است که به دست خواهید آورد. با این حال اگر بیشتر بخواهید سیگنالی ارسال می کنید که ارزش باج یک پادشاه را دارید. حتی کسانی که شما را رد می کنند به خاطر اعتماد به نفسشان به شما احترام می گذارند و این احترام در نهایت به روش هایی که نمی توانید تصور کنید نتیجه خواهد داد. تصور، تاج آن را روی سر خود قرار دهید و ژست متفاوتی بگیرید. هیچ وقت از خود شک نشان ندهید. هیچ وقت وقار خود را از دست ندهید. به نظر می رسد برای این امر شایسته هستید. منتظر تاجگذاری نباشید. بزرگترین پادشاهان خود تاج بر سر نهادند. قدرت، هر کس باید شیوه سلطنتی خود را داشته باشد. بگذارید همه اعمال شما حتی اگر اعمال یک پادشاه نباشند در حوزه خود شایسته یک پادشاه باشند و در تمام کارهایتان نشان دهید که لیاقت دارید یک پادشاه باشید حتی اگر در واقعیت نیستید. تغییر روی کرد. ایده پشت فرض اعتماد سلطنتی این است که خود را از افراد دیگر متمایز کنید، اما اگر این را بیش از حد انجام دهید خنثی‌سازی شما خواهد بود. هرگز این اشتباه را مرتکب نشوید که فکر کنید خود را با تحقیر مردم بالا میبرید. همچنین هرگز ایده خوبی نیست که بیش از حد بالای جمعیت قرار بگیرید. شما یک هدف آسان میسازید و مواقعی وجود دارد که ژست اشرافی به شدت خطرناک است. چارلز اول پادشاه انگلستان در طول دهه 1640 با یک ناامیدی عمیق عمومی از نهاد سلطنت مواجه شد. شورش‌هایی در سراسر کشور به رهبری الیور آغاز شدند. اگر چارلز با بصیرت به زمان واکنش نشان میداد، از اصلاحات حمایت و بخشی از قدرت خود را قربانی می‌کرد. تاریخ ممکن بود متفاوت باشد. در عوض او به شیوه سلطنتی تر بازگشت و به نظر می رسید که از حمله به قدرت خود و نهاد الهی سلطنت خشمگین شده بود. پادشاهی سخت او مردم را آزرده کرد و باعث شورش آنها شد و در نهایت چارلز سر خود را از دست داد. درک کنید شما در حال انتشار اعتماد به نفس هستید، نه تکبر یا تحقیر. در نتیجه این درست است که گاهی اوقات شما می توانید از طریق اثرگذاری بر نوعی ابتذال خاکی مقداری قدرت پیدا کنید که با افراط و تفریط آن سرگرم کننده خواهد بود، اما تا جایی که با فرات رفتن از محدودیت‌ها و جدا کردن خود از دیگران با ظاهر مبتذل‌تر در این بازی برنده شوید. بازی خطرناک است. همیشه افراد مبتذل‌تر از شما وجود خواهند داشت و شما به راحتی توسط فردی جوانتر و بدتر جایگزین خواهید شد. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب.
تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.